محال عاشق این شیرینی گردویی فوق‌العاده نرم و لطیف نشی. من این شیرینی رو به 2 روش تابعی و داخل فر پختم. این شیرینی رو من داخل تابه درست کردم و شیرینی دوم رو داخل فر آماده کردم. بافت هر دوشون فوق‌العاده عالی و بی‌نظیر میشه. سلام خوشمزه پزای کانال با آشپزخونه کیمیا، خیلی خوش اومدین. بریم که با هم این شیرینی گردویی فوق‌العاده لذیذ و خوشمزه رو با هم آماده کنیم. 125 گرم کره حیوانی رو که به دمای محیط رسیده داخل ظرف میندازم و با یه چنگال این کره رو یه مقدار بازش میکنم. دوستای خوبم، اگر زیرنویس ویدیو مانع دیدن شما میشه میتونید از بالا سمت چپ گزینه CC رو غیر فعال کنید تا زیرنویس ها برای شما غیر فعال بشه. 250 گرم آرد سفید رو با نصف قاشق چایخوری بیکینگ پودر و نوک قاشق چایخوری نمک با هم مخلوط کردم. از قبل 3 بار الک کردم و به این مواد اضافه می کنم. آرد و کره رو با سر انگشت کاملا با هم دیگه ورز میدم تا به صورت خورده نون در بیاد. دقت کنید که اصلا نباید زیاد کره رو توی این قسمت ورز بدید چون خمیرتون به روغن میفته و شیرینی شما رو سفت و خشک میکنه. وقتی به این مرحله رسید خامه و ماست رو بهش اضافه میکنیم. اگر از خامه ترش استفاده میکنید 120 گرم کافیه، ولی اگر که میخواید از خامه صبحانه و ماست پرچرب استفاده کنید از هر کدوم به میزان 60 گرم نیاز داریم. اگر ماست یونانی استفاده میکنید میتونید فقط 120 گرم ماست یونانی بهش اضافه کنید و دیگه نیازی به خامه ندارید، اما حتما باید شیرین باشه ماستتون. بعد از اینکه 3-4 دقیقه خمیر رو ورز دادید به یک همچین خمیر لطیفی باید برسید. خمیر رو من داخل ظرف میذارم. من روی خمیر رو میپوشونم، 20 دقیقه داخل یخچال استراحت میدم و بعد میریم برای آماده کردن شیرینیمون. اگر آموزش‌های ما رو دوست دارید ممنون میشم کانال رو سابسکرایب کنید، زنگوله پیج رو هم روشن کنید تا هر زمان ویدئوی جدید آپلود شد به شما اطلاع بده. بعد از اینکه خمیر استراحت کرد اون رو به 2 قسمت تقسیم میکنیم، روی سطح کار با وردنه باز میکنیم. بهتر هستش که این خمیر رو تا جایی که میتونید به صورت نازک بازش کنید و برش هایی که میدید حتما باید بلند باشه. اگر که این نکته رو رعایت کنید شیرینی شما از لحاظ ظاهر فوق‌العاده زیبا میشه. من 1 عدد سفیده تخم مرغ رو اول یه مقدار از حالت لختگی در میارم و گردوی خرد شده، هل پودر شده و یه مقدار شکر به میزان لازم و دلخواه شما بهش اضافه میکنم و در حد این مواد رو با هم مخلوط میکنم که همونطور که دیدید به یه انسجامی برسه و از اون حالت پودری خارج بشه. خمیرم رو به شکل مثلثی برش میدم. همونطور که گفتم بهتره که برش های مثلثی شما بلندتر باشن. هرچی که مثلثتون بلندتر باشه شیرینیتون زیباتر میشه. ضخامت خمیر رو هم باید خیلی کم و نازک در نظر بگیرید. مواد رو میذارم روی خمیر و 1 دور اول میپیچم و بعد 2 سر خمیر رو میبندم، یا از همون ابتدا میتونید 2 سر خمیر رو روی هم قرار بدید و بعد شروع کنید به پیچیدن. پیشنهاد میکنم که این شیرینی رو حتما امتحانش کنید، فوق‌العاده عالی و خوشمزه است. من فر رو از قبل با دمای 170 درجه گرم کردم. سینی فر رو چرب میکنم، کاغذ روغنی رو داخل سینی پهن میکنم و شیرینیام رو بعد از اینکه پیچیدم داخل سینی فر میچینم. اگر خواستید داخل تابه این کار رو انجام بدید حتما از شعله پخشکن استفاده کنید. شعله پخشکن رو از نیم ساعت قبل روی حرارت قرار بدید. حرارت گاز نباید خیلی زیاد کم باشه ولی از حد متوسط باید پایین تر باشه شعله‌اش. و بعد شعله پخشکن بعد از اینکه داغ شد تابه رو داخلش رو کاغذ روغنی پهن کنید، شیرینی رو بذارید داخل تابه، یه دمکن دور
درب تابه ببندید که هواکش نداشته باشه و درب تابه رو ببندید و بذارید روی شعله پخش کن به مدت 20 تا 30 دقیقه. بعد از 20 دقیقه شیرینیتون رو چک کنید. اگر که شیرینی پف لازم رو کرده بود و مشخص بود که پخته و زیر شیرینیتون طلایی شده، از داخل تابه خارج کنید. دمای فر 170 درجه بود و مدت پخت شیرینی بین 15 تا 20 دقیقه هست. هر زمان زیر شیرینی هاتون طلایی شد از داخل فر خارج کنید. روی اون رو با پودر قند و پودر پسته میتونید تزیین کنید. از اینکه تا انتهای این ویدیو با من همراه بودید بی نهایت سپاسگزارم. تا یک آموزش دیگه با همه شما عزیزان خداحافظی میکنم. خدا نگهدارتون.